سلام، این یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رویای سئو. معنی هستم و بریم سراغ ویدیو. خب تو این جلسه میخوام بهتون بگم اگر از CMS وردپرس برای وبسایتتون استفاده میکنید چجوری باید سایتتون رو سئو بکنید. پس اول از همه بیاید یه خلاصه کلی از فرآیند سئو بهتون بگم. اولین قدم توی انجام شدن سئو سایتتون یا سئو کردن وبسایتتون اینه که سایتتون رو از نظر تکنیکال سئو کرده باشین. چجوری میشه سئو تکنیکال رو انجام داد؟ یعنی کدنویسی سایتتون اوکی باشه، سرعتش اوکی باشه، از هاست مناسبی استفاده بکنید، دامینتون حتما تاریخ انقضا داشته باشه، امنیت سایتتون اوکی باشه و کلی کار دیگه که توی ویدیو آموزش سئو تکنیکال بهتون گفتم. بخش بعدیش میشه وبسایتتون از نظر بصری برای کاربر جذاب باشه، برای گوشی اوکی باشه، یعنی موبایل فرندلی باشه. اگر مثلا کاربری تو گوشی داشت وارد سایتتون میشد به مشکل بر نخوره، دکمه ها تو هم دیگه نرفته باشن دیگه، مثلا رنگ های وبسایتتون رنگ های اصولی و استاندارد باشه، رنگ های باشه که تو چش کاربر نظر مثلا یهو قرمز جیگری رو با استفاده از زرد مثلا استفاده نکرده یا مثلا آبی خیلی پررنگ رو در کنار قرمز جیگری قرار داده باشین. این ترکیب اینها بهش میگن UI UX، اصطلاحاً یوزر اینترفیس و یوزر اکسپریانس. رابط کاربری و تجربه کاربری خوبی داشته باشه سایتتون. اینا میشه سئو تکنیکال. پس تو قدم اول اگر از وردپرس استفاده میکنید باید پلاگیناتون آپدیت باشه، باید امنیت وردپرس رو کامل رعایت کرده باشین. مثلا توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد کامل امنیت وردپرس رو بهتون گفتم چون اون کار رو انجام بدید. سرعت وبسایتتون باید بهینه باشه. بازم مثلا جلوتر ویدیویی که راجع به افزایش سرعت وبسایت وردپرس ضبط کردم رو میتونید مشاهده کنید، مثلا براتون لینکش این بالا میذارم. دیگه چی؟ دیگه مثلا وبسایتتون از نظر ظاهری باید جذاب باشه دیگه. پس قالب وردپرس که انتخاب میکنید باید قالب بروز و قالب مدرنی باشه، قالب جذابی باشه. میتونید قالب‌های مختلف رو از سایت ژاکت، راستچین یا حتی سایت‌های خارجی مثل تنفارست و باقی سایت‌هایی که معتبر هستن توی حوزه فروش قالب از اونها مثلا استفاده بکنید. نکته که هستش این که شما همه وبسایتتون رو باید چک کنید، باگ نداشته باشه. اگر باگ داشته باشه سئو تکنیکالتون یه بخشش اوف پیدا میکنه. اوکی؟ پس تا الان برای سئو وردپرس اومدیم از نظر تکنیکال وبسایت رو بررسی کردیم و اوکیش کردیم. قدم بعدی میشه سئو آن پیجمون، سئو وبسایتمون. همون کارهایی که اصطلاحاً اسمشو میذارن سئو، ولی خب سئو یعنی بهینه سازی، یعنی همه چیه که ربط به بهینه سازی داشته باشه، راجع بهتر کردن باشه میشه سئو. خب ولی حالا سئو داخلی، مثلا سئو کردن سایت یعنی اول از همه شما باید صفحه اصلی وبسایتتون، صفحات مادر، صفحات فرزند، همه اینا رو باید بچینید. چجوری؟ یه برگ کاغذ مثلا بردارید یا مثلا اگر الکترونیکی کار میکنید تو گوگل شیتی، نمیدونم گوگل داکسی، یه جایی برید که تو این برگ کاغذ بتونید یه چیزایی بنویسید. مثلا صفحه اول سایتتون مشخص کنید. اگر سایتتون فروشگاهیه دسته‌بندی داره مشخصش بکنید. اگر نه شرکتیه مثلا محصولاتتون رو معرفی کردین، خدماتی که ارائه میدین رو معرفی کردین، اونها رو مشخص بکنین. یعنی فلش بنویسید آقا صفحه اصلی من مثلا 4 تا بخش داره، 5 تا بخش داره، فلان بخش و فلان و فلان، دوباره مثلا این زیر مجموعه داره. این شکلی برای سایتتون یه نقشه کلی تو ذهنتون بچینید. حالا بیاید کلمات کلیدی اصلی که هر کدوم از صفحاتتون دارن رو بنویسید. مثلا اگر سایت فروش عسل هستش، مثلا صفحه اصلیتون میشه مثلا اسم برندتون. خب مثلا میشه چی؟ فرض کنید مثلا هانی، مای هانی. خب مثلا اسم برندتون مای هانی. صفحه اولتون رو روی کلمه مای هانی باید سئو بکنید یا اسم برندتون. البته بستگی استراتژیتون داره ها. بعضی اصلا صفحه اولشون رو میان رو کلمه خرید عسل سئو میکنن برای اینکه از اون صفحه میفروشن، اونجا مثلا لینک خرید و اینا رو دارن. ولی در حد کلی اگر یه سایت شرکتی یا برند تور باشید که دارید عسل میفروشید، صفحه اولتون میشه خرید، میشه مثلا مای هانی یا اسم برندتون. حالا اینجا یه صفحه تماس با ما دارید، یه صفحه درباره ما دارید، مثلا یه صفحه فروشگاه دارید، دوباره یه صفحه فلان دارید. خب صفحه درباره ما که مشخصه، خب روی کلمه درباره مایهانی مثلا باید سئو بشه. یا مثلا صفحه تماس با ما مثلا اطلاعات تماس مثلا مای هانی مثلا باید سئو بشه، یا مثلا تماس با تیم مای هانی، یه همچین کلماتی که خودتون انتخاب کنید. اما صفحه فروشگاهتون، صفحه فروشگاهتون روی کلمه خرید عسل باید سئو بشه. یعنی وقتی که کاربر سرچ میکنه خرید عسل، وارد یک صفحه دسته‌بندی بشه که مثلا 20 تا محصول جلوشه.
تو صفحه اصلی سایتتون یهو فرود نیاد. چون کاربری که سرچ می‌کنه خرید عسل میخواد عسل بخره، پس میخواد انتخاب بکنه بین عسل‌های مختلف. شما با تعریف کردن راجع به آره مایهانی چیه و اینا نمیتونید بهش عسل بفروشین. باید بیاید تو صفحه فروش عسلتون عسل‌های مختلفو بذارید جلو هم دیگه، قیمتا، ویژگی‌های هر کدوم، برگ آزمایشاش، نمیدونم اصل طبیعی فلان، شکرکش چجوری، این داستان. و بعدش بیاید قیمت بذارید، افزودن به سبد خرید و اینا. تو همون صفحه راجع به خرید عسل باید سئو بکنید دیگه. حالا بهتون میگم چجوری. دوباره مثلا یه صفحه دیگه دارید به نام مقالات یا مجله سلامتی. خب یه مجله، اون صفحه مجلتون یا مقالاتتون روی کلمه یا مثلا مجله سلامتی مایهانی باید سئو بشه، یا مثلا اخبار عسل، نمیدونم هر چیزی که بستگی به استراتژی خودتون داره. توی قدم بعدی مثلا اون صفحه فروشگاهتون که راجع به خرید عسل سئو شده بود، اگر مثلا عسل خانسار میفروشین یه فیلتر به نام عسل خانسار باید داشته باشه. یعنی میخوام بگم صفحه فروشگاهتون حتما باید فیلترهای مختلف داشته باشه که کاربر بتونه انتخاب بکنه. اگر کفش میفروشین باید مثلا کفش ورزشی، کفش روزمره، کفش مثلا پیاده روی، کفش فلان، اینا باید مشخص باشه. سایز فلان، سایز فلان، سایز فلان. این کاربر بتونه فیلتر انتخاب بکنه. نه اینکه مثلا همه سایزهای مثلا 42 رو بذارید توی یه دسته‌بندی، سایز 43 یه دسته‌بندی دیگه، نه. همش باید یه دسته‌بندی باشه خرید کفش و سایزاش باید بر اساس فیلتر تنظیم بشه. چون بعد از اینکه راجع با فیلترهای مختلف تنظیم شد سایزش، باید صفحات با فیلترهای مختلف هم داخل گوگل ایندکس بکنید اصطلاحاً، یا توی سایت مپتون بیارید. اوکی؟ خب توی قدم بعدی شما باید ببینید چی رو دقیقاً می‌خواید زیر مجموعه بسازید. مثلا کفش دو تا حالت داره دیگه، یا مثلا من میتونم نوع کاربری کفش رو از زیر مجموعه بسازم، مثلا خرید کفش یه دسته‌بندی باشه، حالا دسته‌بندی ورزشی، نمیدونم روزمره، پیاده روی و یا اینکه بیام نه این دسته‌بندی ها رو هم بیارم توی حوزه مثلا فیلتر، مثل فیلتر انتخاب بکنم، مثلا همون رنگ، مثلا سایز انتخاب بکنه. و چی رو دسته‌بندی کنم؟ کفش آدیداس مثلا، کفش مثلا پوما، کفش مثلا ملی، کفش مثلا فلان. خب اینا برای اینکه این قضیه رو متوجه بشین بیشتر که چجوری اصلا باید این دسته‌بندی رو انجام بدید، ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد پیشنهاد می‌کنم تماشا بکنید. هر چی ابهام داشتین برطرف میشه. ولی در حالت کلی یا باید شما زیر مجموعه‌شو به عنوان دسته‌بندی انتخاب بکنید، یا باید به عنوان فیلتر انتخاب بکنید دیگه. حالا بعدش دیگه شما عملاً سایتتون رو صفحات اصلیشو سئو کردین دیگه. اوکی، پس نقشه رو متوجه شدین چجوریه؟ خب بریم راجع به سئو کردنش. عملاً چجوری باید وردپرس رو سئو کنیم؟ شما بعد از اینکه وردپرستون نصب شد نیاز به یک پلاگین دارین. افزونه مثلا رنک مس، یا افزونه مثلا یاست سئو، آل این وان سئو، یا افزونه مختلفی هستن که میتونید استفاده بکنید. کدومش من پیشنهاد میکنم؟ افزونه رنک مس به نظر من از همشون فعلا کاربردش بیشتره، حداقل این زمانی که من دارم ویدیو رو ضبط میکنم. ممکن چند سال دیگه یه آپدیت بیاد از یه افزونه دیگه و خیلی بهتر بشه، پس بعد خودتون رو به روز نگه دارید. ولی بعد از اینکه افزونه رنک مس رو نصب کردین روی وردپرستون، باید بریم و تنظیماتش رو انجام بدیم. پس با هم دیگه بریم تو کامپیوتر. خب شما وقتی بخواید تنظیمات سئو سایت وردپرسی خودتون رو انجام بدین، توی قدم اول باید مسلط باشین به پیشخوان وردپرس. یعنی باید بشناسید هر کدوم از اینا چیه دقیقاً. مثلا من گفتم افزونه رنک مس رو باید نصب بکنید. توی کانال یه دوره آموزشی هستش که فکر کنم کلا 9 یا 10 جلسه هستش و کامل تقریبا توی هر جلسه در 12 دقیقه کل پنل وردپرس رو بهتون آموزش دادم. ولی ما الان مثلا افزونه رنک مس رو نصب کردیم و می‌خوایم تنظیمات سئو سایتمون رو انجام بدیم دیگه. اوکی، میتونید نسخه پولی افزونه رنک مس رو تهیه کنید یا نسخه رایگانش. نسخه پولیش اینجا مثلا از سایت ژاکت یا از سایت راستچین میتونید تهیهش بکنید و یه فایل بهتون میده و از طریق افزودن افزونه میتونید نصبش رو انجام بدید. اما برای تنظیمات سئو سایتمون اولین قدم وارد شدن به بخش تنظیمات عمومیه. ببین عنوان سایت، معرفی کوتاهش، لوگوش، آدرسش و اینا چیزای کم ارزشی نیست. توی ویدیو آموزش تنظیمات وردپرس کاملی موارد رو توضیح دادم. اما عنوان سایت الان اگر بخواید بدونید چیزیه که مثلا توی متا تگ تایتل ها میاد به عنوان سایت نیمتون. مثلا اینجا قرار شد سایتتون مایهانی باشه دیگه توی مثالی که بهتون زدم. معرفی کوتاهش چی؟ مثلا من نوشتم مایهانی، خرید عسل از مرغوب درجه 1 از تولید کننده. نمادک سایت یا آیکون، من حالا زیاد با فارسی شاید اوکی نباشم ولی آیکون سایت چیز مهمیه. ببین این بالا می‌بینی این چیزی که این بالا هست، این چیزایی که این بالا هستن آیکون سایتن
که شما باید از اینجا آپلودشون کنین. ببین اینا رو باید بدین یک طراح گرافیک براتون طراحی کنه، چون واقعا مهمه، واقعا تو سئوتون مهم. شما اگر بخواید با این رقابت بکنید، یعنی مثلا تو گوگل سرچ میکنم خرید اثر، خب اگر بخواید با این رقابت بکنید باید از نظر بصری ازشون چند لول بالاتر باشید. پس به گرافیک وبسایتتون اهمیت بدید. نگید وای مثلا 1,000,000 تومان میخواد برای لوگو از آن بگیره. مهمه این مورد، چیز کم ارزشی نیستش. من دیگه روش تاکید نمیکنم ولی خیلی مهمه. آدرس سایت. ببین الان من لوکال هستم خب، ولی آدرس سایت میشه این چیزی که این بالا هستش. ببین https فلان. من این آدرس رو باید آدرسمو دقیقاً اینجا وارد کنم دیگه. خب الان که برای من این نیستش، ولی اگر به فرض بودش باید مثلا اینو واردش بکنم. بازم میگم اول به وردپرس مسلط بشین، بعدا این تغییرها رو انجام بدین. و اگر تغییری اشتباه انجام بدید ممکن سایتتون به مشکل در بخوره. و اگر شما طراح سایت خودتون نیستین، یعنی سایتتون طراحی نکردین، اینها رو به طراح سایت وردپرستون بگید تنظیماتش رو اعمال بکنه، چون اون دانشش رو داره. فقط من اینجا میخوام راجع به سئو صحبت بکنم. این عنوان سایت پس حالا مهم بود، معرفی کوتاه مهم بود که کلمه کلیدی مثلا توش داشته باشه، لوگو سایت مهم بود و اینکه این آدرس سایتتون چی باشه و درست ثبت شده باشه مهمه. چرا میگم مهمه؟ چون ببین یادتونه قبلا مثلا میگفتن www.فلانچیز.ir، این وبسایت، این آدرس از نظر گوگل با این آدرس متفاوته و اگر سایت شما با هر دوتای اینها به گوگل معرفی بشه رتبه نمیگیره، چون گوگل نمیدونه که به کدومش رتبه بده. جفتشون سایت شما رو باز میکنه، ولی از نظر بصری چون متفاوته و عملاً www یک ساب دامین حساب میشه برای سایتتون، عملاً اینجا مشکل ساز میشه. پس یه دونه‌شو انتخاب کنید، یا آدرستون با www انتخاب بکنید اگه از اون بیشتر خوشتون میاد، یا بدون www. پس نمیشه که چند تا باشه، حتما باید یه دونه باشه. اوکی. توی قدم بعدی که به سئو ربط داره، باید ساختار تاریختون و ساختار زمانتون مناسب باشه. چرا؟ چون توی سایتتون وقتی مطلب جدید منتشر میکنید اون بالا مینویسه که مثلا آخرین آپدیت مال کیه. باید یه چیزی باشه که کاربر خوشش بیاد دیگه، یه چیزی باشه که از نظر بصری قشنگ باشه. و اگر میخواید تاریخشو فارسی کنی، بعد افزونه‌های فارسی ساز مثلا نصب کنید، فارسی ساز تاریخ نصب کنید. اوکی، من اینجا الان کاری ندارم دیگه، ذخیره تغییرات رو میزنم. بخش نوشتن برای سئو کاری نداره، یعنی کار اینجا با بخش نوشتن از نظر سئویی نداریم. تنظیماتش مهمه ها. من قبلا راجع به تنظیمات ویدیو ساختم، الان فقط راجع به سئوش داریم صحبت می‌کنیم. تنظیمات خواندن. اگر سایت شما وبلاگه که خب هیچی، آخرین نوشته شما رو میتونید اینجا نشون بده. اما اگر سایت شما صفحه اصلی داره، باید از اینجا رو به یک برگه یکتا انتخاب بکنید. حالا اینجا بعداً برگه‌شو انتخاب می‌کنید. بیشترین تعداد نوشته و این چیزا دیگه به سئو ربطی نداره. برای هر نوشته در خوراک شما باید این چکیده رو انتخاب بکنید. بازم میگم من دارم تنظیمات سئوشو میگم، نه تنظیمات وردپرس. وگرنه هر کدوم از اینا تو تنظیمات وردپرس اهمیت داره. گزینه نمایش به موتورهای جستجو. ببین اگر سایت شما بخواید تو گوگل ایندکس شروع بشه و گوگل سایت شما شناسایی بکنه بیاره تو نتایج جستجو، این تیک باید مثل مال من غیر فعال باشه. اما اگر مثلا تو فرآیند طراحی سایتتون هستین، مثلا هنوز سایتتون کامل نشده، این کامل نشده منظورم از ظاهره ها، اما محتوا که بعد داخل سایت قرار بدید تا سایت کامل‌تر بشه. اما فعلا منظورم از نظر ظاهریه در کلا ساختار سایت. اگر سایتتون کامل نشده اوکی این تیک فعال باشه، ولی به محض اینکه خواستین سئو سایتتون شروع بکنین این تیکو باید بردارید مثل مال من بشه و گزینه ذخیره تغییرات رو بزنید. وارد بخش گفتگو میشیم. تو این بخش تنظیماتش به سئو ربطی نداره. مثلا یه سری مواردی هست که سرعت سایتتون رو بهتر میکنه، خب که ویدیو افزایش سرعت سایت اینا رو گفتم، ولی الان اینجا کارش نداریم. وارد بخش رسانه میشیم. توی رسانه هم تنظیمات سئویی وجود نداره. وارد بخش پیوندهای یکتا میشیم. اینجا اما مهم ساختار پیوند یکتا شما باید روی نام نوشته باشه یا یک ساختار دلخواه. اگر روی عددی باشه، نمیدونم ماه و نام باشه، روز و نام باشه، یا ساده، به سئوتون کمکی نمیکنه. یعنی حداقل URLتون به سئوتون کمک نمیکنه که خب ما از تمام فاکتور سئو بعد برای کمک کردن به بهینه شدن سایتمون استفاده کنیم دیگه. پس روی گزینه ساختار دلخواه میزنیم و پست نیم اینجا وجود داره. یعنی چی؟ یعنی وقتی مثلا اینجا وارد مجلهش میشیم و اینجا مثلا نحوه مصرفشو چیز میکنیم، این بالا میبینی URL این صفحه میشه آدرس سایتمون اسلش اسم این صفحه و اگه بخوایم به مجله دسترسی داشته باشیم هم اسلش مگ اینجا میاد. یه چیزی حتما تو ذهنتون میاد، میشه اینجا اسلش مگ باشه و بعدا اسممون بیاد، یعنی مثلا اینجا بودش تو این صفحه از این خواص برمون فلان، میشه اینجا اسلش مگ باشه و بعدا نوشته خواص برمون. آره چرا که نه، اصلا این تنظیمات ساختار دلخواه همینه دیگه. قبلش یه مگ یا مثلا بلاگ اضافه بکنید.
ببین /mag/hostname اسلشش مهمه ها، نزنی کل سایتت به فنا میره ها. اسلشش مهم. اوکی، میایم پایینتر، اینجا مبنای دسته و ذخیره رو میزنیم. راجع به اینم توی ویدیو آموزش تنظیمات وردپرس صحبت کردیم، ولی دیگه به اینجا کار نداریم. تنظیمات حریم خصوصی باید تو سایتتون وجود داشته باشه، ولی بازم به سئو ربطی نداره. اما وارد بخش خود رنک مس میشیم که تنظیماتش رو هم انجام بدیم. راجع به راه اندازی تنظیمات رنک مس میبینی خیلی زیاده. هر کدومش کلی مطلب داره. این اصلا یک ویدیو جداگانه است که ضبطش کردم و میتونید توی اون ویدیو تنظیمات اولیه رنک مس رو کامل انجام بدین بر سایتتون که سایتتون یه سایت استاندارد بشه. اما اینجا فقط نکات مهمش الان بهتون میگم. توی تنظیمات عمومی اینا مهمه ها، ولی میگم تو اون ویدیو راجعش صحبت کردیم. بخش مسیر راهنما رو حتما فعال بکنید. برد کرامز خیلی میتونه کمک کنه به سئوتون. دلیل مختلفی داره. برد کرامز مثلا اینجا نداره، ولی مثلا اینجا نیا کن این برد کرامز و این اسکیمایی که اینجا دارید میبینید دقیقاً مشخص کننده همینه. پس توی تنظیمات این بخش حتما باید این حالت رو فعال بکنید و توی طراحی سایتتون هم حتما باید از این حالت استفاده بکنیدش که این حالت فعال بشه. نیا کنید این علامتیه که توی برد کرامز قرار استفاده بشه. مثلا اینجا اسلش استفاده کرده، شما میتونید از این حالت گیومه استفاده بکنید. پیوند صفحه اصلی رو میتونید نشون بدید، میتونید نشون ندید، اینجا باشه یا نباشه. یعنی باقی تنظیمات رو توی اون ویدیو تنظیمات رنک مس صحبت کردیم، ولی این نکته خیلی مهمیه توی سئو. فرمت صفحات رو باید انتخاب بکنید. آرشیوز فور فلان درست نیستش، اینو باید تغییرش بدین. یعنی برای تک تک صفحات دسته‌بندی اصلا نباید از این حالت اتومات استفاده کنید، باید دستی این کار رو انجامشون بدید. توی تصاویرتون متن جایگزین مهمه، پس باقی تنظیمات رو از توی همون ویدیو ببینید. ابزار وب مسترز مهمه توی سئو، توی تنظیمات اولیه سئوتون. robot.txt که صحبت کردیم اینا اهمیت داره. توی ویدیو جداگانه کاملا جدا راجع به robot.txt صحبت کردم که اصلا چه جوری باید باشه، چه تنظیماتی باید انجام بدیم. .html اکسس برای امنیتتونه، ما اینجا الان کارش نداریم. هوش مصنوعی محتوا رو کارش نداریم. تغییر مسیرها حتما باید فعال باشه. این تیک هم باید فعال بکنیم که اگر URL صفحه‌ای تغییر کردش اتوماتیک تغییر مسیر ثبت بشه به صفحه جدیدش. ذخیره تغییرات رو میزنیم. مانیتور 404 و آنالیتیکس هم توی همون ویدیو ادامه تنظیماتش صحبت کردیم. وارد بخش عنوان‌ها و متاها میشیم. اگر روی نو ایندکس و نو فالو باشه صفحه، یعنی به گوگل داره میگیم این صفحه رو اصلا تو فهرست خودت نیارشون. یه صفحه‌ای که براتون ارزش نداره رو بعد از نو ایندکس و نو فالو که گوگل اصلا بررسیش نکنه. ولی یه صفحه که براتون مهمه و میخواین داخل نتایج جستجو بیاد باید روی گزینه نمایش سازی باشه. الان به صورت عمومی اینا رو داریم تنظیم می‌کنیم که بعداً به صورت تک صفحه هم قابل تغییره. این تنظیمات کلیشه. کاراکتر جدا کننده چیه؟ ببین اینجا الان من وقتی موسا میارم خط فاصله رو می‌بینی، یا مثلا وقتی اینور هست این خط عمودی رو می‌بینی نوشته اصلو یه خط عمودی فروشگاه اینترنتی فلان. این دقیقاً همینه. سپریتورشه یا جدا کنندشه. و هر کدوم که دوست داشتید می‌تونید بذارید. من الان مثلا اینو می‌ذارم. راجع به این تصاویر بندرگوشتی هم که داخل ویدیو تنظیمات رنک مس کامل صحبت کردیم. دیگه من از اینا عبور میکنم. سئو محلی مهمه، متا اجتماعی مهمه، صفحه اصلیتون خیلی مهمه. صفحه اصلی چی باید باشه؟ مثلا اینو من براش نوشتم تگ هدینگش. یه توضیحات متا هم شما باید بنویسین. مثلا توضیحاتشو میتونم این شکلی بنویسم، یعنی کاملا رندومه ها، هیچ سایتی نیست، همینجوری دارم می‌نویسم، ولی دارم چیزایی که مهمه رو میگم. کلمه کلیدی باید هم توی این تکرار شده باشه هم توی این. باقی تنظیمات هم باید طبق همون ویدیوی تنظیمات انجام بدین. من اینجا فقط نکات سئویشو دارم میگم. بایگانی نویسندگان به چه دردمون میخوره؟ مثلا اینجا نگاه کنید. این وقتی میگیم بایگانی نویسنده ها یه همچین چیزی تو گوگل ایندکس میشه. اگه این صفحه براتون از نظر سئو مهمه، خب اوکی فعالش بکنید. ولی اگه فعال نیست، اهمیت نداره، غیر فعالش بکنید دیگه. برای چی اصلا همچین چیزی باید بیاد؟ صفحات دیگر مثلا بایگانی تاریخ هم برامون اهمیت نداره. 404 مهمه، عنوان نتایج جستجو مهمه. فعلا موارد مهمشو میگیم دیگه. نوشته ها، نمیدونم برگه ها، پیوستا، اینا مواردی که باید سئوشو انجام بدین حتما و باید تنظیماتشو کامل بکنین. من اینو سیوش میکنم. وارد بخش نقشه سایت میشیم. نقشه سایت مهمه. ببین تو هر سایتی دو تا بخش وجود داره. الان مثلا من سایت رندوم باز میکنم. انتهای اینجا اگه sitemap.xml سرچ بکنید نقشه سایتش میاد. تمام سایت ها اینو داره، حتی گوگل هم داره. یه مورد دیگه ای که هستش robot.txt robots.txt چیزیه که گوگل هم داره. اینجا هم بهتون گفتم، اینجا توی بخش تنظیمات قسمت robot.txt رو گفتم. پس شما باید به بخش نقشه سایتتون اهمیت بدین. توی ویدیو آموزش نقشه سایت وردپرس کامل راجع به این قضیه صحبت کردم و میتونید اون رو تماشا کنید که دیگه الان اینجا بیشتر اشاره نکنیم بهش. پس اینها نکاتی که باید رعایت بکنید. نمایش سازی فوری برای بینگ و
یاندکس بیشتر زیاد اینجا الان برامون اهمیت نداره. الگوهای اسکیما میتونید یه الگوی جدید اینجا بسازید، مثلا سبکش رو مشخص کنید که چی باشه و باقی تنظیمات رو انجام بدید. بازم میگم توی ویدیو آموزش تنظیمات اسکیما مارکاپ در وردپرس این بخش رو کامل گفتم. مدیریت دسترسی که شما به کاربرای مختلفتون چقدر باید دسترسی بدید. مثلا اگر یه کارمند سئو دارید میتونید بهش دسترسی ادیتور بدید و این تنظیمات رو براش فعال بکنید. مانیتور 404 خیلی مهمه برای که شما ببینید چه صفحاتتون ارور 404 داره یا صفحه یافت نشد داره. مثلا وقتی وارد صفحه میشید که توی سایت اصلا وجود نداره یه همچین چیزی میبینید و این مهمه. شما از اینجا میتونید ببینید چند بار صفحه 404 دیده شده. تغییر مسیرها یا ریدایرکت ها رو شما میتونید اینجا چک بکنید. آنالیز سئو و آمار این موارد. فقط یه نکته راجع به نقشه سایت الان وجود داره. قبل از اینکه با رنک مس کارمون تموم کنیم، شما بعد از اینکه سایت مپتون رو ساختین باید توی گوگل سرچ کنسولتون بخش اد نیو سایت مپ جدیدتون رو اضافه بکنید و سابمیت کنید که سایتتون رو یه دور بررسی کنه. سایت مپ دقیقاً چیزیه که گوگل به صفحات سایت شما دسترسی پیدا میکنه، میفهمه چند تا صفحه دارید، کجا هستن، چه صفحاتی رو باید بررسی بکنه. پس هر موردی که خواستیم گوگل بررسی بکنه باید تو سایت مپ بیاد و اگر خواستیم موردی رو گوگل اصلا بررسیش نکنه و برامون اهمیت نداشت، مثلا اون صفحه یوزر هامون، غیر فعالش میکنیم. ثبت بخش یوزرها توی سایت مپ رو غیر فعالش میکنیم. ببین اینقدر رباتیک نیست سئو، شما باید بدونید دارید چی کار انجام میدید. الان مثلا برای سایت عسل، فروش عسل شاید بخش مثلا نویسنده ها تاثیرگذار نباشه، ولی شما مثلا وقتی سایت خبری دارید نویسنده ها مهمن خب چه خبرایی نوشتن هر کدومشون، پس اینا باید بیاد تو گوگل. پس باید ببینید موضوع سایت شما چیه. خب یه نکته هم راجع به برد کرامپ، ببین این دو تا فلش می‌بینی اینجاست، این مال برد کرامپ و این خوبه. تنظیمات برد کرامپ که انجام دادیم باعث میشه سایت ما قشنگ‌تر بشه. مثلا اینجا نگاه کن، خرید عسل که نوشتم اینا همشون برد کرامپ دارن. می‌بینی اینا همشون برد کرامپ دارن که این شکلی شده. اگر برد کرامپ نداشته باشه یه همچین چیزی میشه، مثلا آدرس میاد و چند نقطه میشه و این شکلی میشه. پس برد کرامپ داشته باشه ظاهر سایتتون هم تو گوگل جذاب‌تر میشه. خیلی خوب، تنظیمات اصلی وردپرسمون از نظر سئو کامل شدش. ما هنوز سئوی محتواهامون رو داریم، سئوی دسته‌بندیمون رو داریم، سئو برچسبمون رو داریم. همه اینا رو باید توی ویدیوهای جداگانه با هم بررسی کنیم. ولی فرآیند سئو سایتتون انجام تنظیمات اولیه است. دونستن نکات اولیه سئو که الان بهتون گفتم، مثلا نقشه سایت، برد کرامپ، صفحات 404 تون، همه این نکاتی که بهتون گفتم دیگه. اینکه مثلا آدرس ها چه اهمیتی دارن، اینکه مثلا /mag فلان باشه، اینکه صفحات بی ارزش سایتتون نباید ایندکس بشه تو گوگل، اینکه مثلا تنظیمات رنک مثلا انجام بدین. اینا همه نکات اولیه است. توی قدم بعدی میریم با هم دیگه تحقیق کلمات کلیدی انجام میدیم و تولید محتوا و سئوی تولید محتوا رو کامل بهتون توی ویدیو جداگانه بعدش یاد میدم و بعدش هم میریم قدم بعدیش که تحلیل رقبا و باقی داستان است. خب تنظیمات اولیه رنک مس رو بهتون گفتم چجوریه و چی کار باید بکنید برای انجام دادنش. اما نکته‌ای که هستش اینه که وقتی سئوی اصلی سایتتون، سئو همون تنظیمات اصلی رو انجام دادید، عملاً سئوی آن پیجتون تمام نشده. سئوی آن پیج همیشه هست. شما زمانی که تولید محتوا میکنید، محتوای جدید منتشر میکنید، محتوا قبلیتون آپدیت میکنید، عکس میذارید، همه اینا جزء سئو آن پیج. ولی وقتی سئوی اصلی وردپرس انجام دادین، تنظیمات اصلیشو انجام دادین، باید وارد قدم بعدی بشین. قدم بعدی چیه؟ اینکه شما جنس کلمات کلیدیتون رو باید بشناسید. چجوری جنس کلمات کلیدی رو بشناسیم؟ با استفاده از فکر خودتون، سرچ کردن تو گوگل موارد. مثلا خرید عسل جنسش مقاله نیست. جنسش چیه؟ جنسش صفحه دسته‌بندی عسله، صفحه فروشگاه عسله. مثلا کلمه خرید عسل خانسار باید رو چه صفحه سئو بشه؟ همون زیر دسته‌بندی بودش، صفحه دسته‌بندی عسل و زیر دسته‌بندی خانسار، یعنی عسل خانسار باید سئو بشه. اما مثلا بهترین عسل خانسار روی صفحه چی باید سئو بشه؟ آفرین، روی صفحه مقالات باید سئو بشه. یعنی شما باید یه مقاله داشته باشین راجع به مثلا بهترین عسل خانسار، یا مثلا راهنمای خرید عسل، یا مثلا انواع عسل، از کجا بفهمیم عسل اصل است، از کجا بفهمیم عسل شکرک بزنه خوب است یا بد است، مثلا از این چیزا. پس این نوع موارد باید روی صفحات مقالاتتون سئو بشه. یعنی عملاً جنس محتوا رو شما باید بشناسین.
چه کاربر وقتی میاد تو منظورش از سرچ کردن چیه؟ میخواد بخره، میخواد مقایسه کنه، چیکار میخواد انجام بده، میخواد اطلاعات عمومیش بره بالا. دقیقاً همه اینا مهمه. چجوری باید کلمات کلیدی لانگ تیل رو پیدا کنیم یا کلمات کلیدی که توشون خلأ دارن رو پیدا کنیم؟ کیورد گپ یاب میاد خلأهای محتوایی که وجود داره رو پیدا میکنه. بهتون میگه که سرچ مردم چی بوده ولی راجبش مثلا محتوا کم بوده. سایت‌های مختلف کم اومدن راجبش تولید محتوا کردن و شما میتونید این خلأ رو پر بکنید. برای اینکه ببینیم چجوری باید از کیورد گپ یاب استفاده کنیم، بریم تو کامپیوتر رو دوباره برگردیم. خب بعد از اینکه ما همه کارهای سئو تکنیکال انجام دادیم، از ظاهر سایت بگیر، ارائه سایت بگیر و باقی موارد، برای زنده نگه داشتن سایتمون باید یه برنامه تولید محتوا داشته باشیم و باید عملا تو قسمت بلاگ سایتمون تولید محتوای منظم حول اون موضوعمون داشته باشیم. خب کیس استادی این ویدیو آموزش کامپیوتر. داخل ویدیوهای قبلی که راجع به کیورد ریسرچ یا تحقیق کلمات کلیدی صحبت کرده بودم، بهتون گفتم که چجوری باید این تحقیق کلمات کلیدی انجام بدید، اونها استخراج کنید. اما الان می‌خوایم به صورت عملی نمونه‌شو بررسی بکنیم. مثلا اگر سایت من آموزش کامپیوتره، غالباً یکی از موضوعاتی که من دارم راجعش صحبت می‌کنم ویندوز. اوکی، مثلا آموزش ویندوز. اما رتبه گرفتن تو آموزش ویندوز راحته. میگم سختی کلمه‌اش 80. برای این سختی کلمه من دارم از ابزار جت سئو استفاده می‌کنم، از افزونش. کلمه خیلی سختیه و من نمیتونم به این آسونی رتبه بگیرم. رقیبای خیلی زیادی وجود داره. حالا به جای اینکه من روی این کلمه رتبه بگیرم، باید بیام رو کلمات لانگ تیل کار بکنم. کلماتی که رقابت توشون کمتره، خلأ محتوایی ان، رقیبام کمتر تو اون حوزه تولید محتوا کردن و من میتونم جاهای خالی رو پر بکنم که کاربرایی که نمیدونن کجا باید برن بتونن بیان تو سایت من و سایت من بهشون معرفی بشه. برای این کار شاید ابزار زیادی وجود داشته باشه، ولی توی این ویدیو من میخوام از ابزار رنگ فاین که توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد راجعش صحبت کردیم و کامل آموزشش دادم استفاده کنم. تو قسمت داشبوردش که میرید یه قسمت داره به نام کیورد گپ یاب. شما از اینجا میتونید همین کلمه ویندوز رو اینجا وارد کنید و طبق الگوریتم‌های مختلفی که داره با توجه به توضیحاتش اینجا مشخص کنید. اگر میخواید ایده تولید محتوای جدید پیدا کنید که رقیباتون زیاد روش کار نکردن، میتونید بزنید رو کیوردهای پیشرفته و کیورد گپ ها رو پیدا کنید. من الان 4 تا الگوریتمشو براتون تست میکنم. بعدش که انتخاب کردین روی گزینه جستجو باید بزنید. من الان این 4 تا رو براتون آوردم. یک الگوریتم اول، دوم، پیشرفته و الگوریتم چهارم. توی حالت الگوریتم اول میبینید که موضوعات خوبی پیشنهاد داده. ساخت ویندوز مجازی با وی ام ور، تنظیمات ویندوز کجاست. اینا هر کدومش میتونه یه عنوان باشه برای اینکه شما تولید محتوا راجبش انجام بدید. و شما به فرض 3 تا محتوا میخواین تو هفته منتشر بکنید، یعنی 28 صفحه داره و داخل هر صفحه‌ش هم 20 تاست، یعنی 560 تا عنوان به شما پیشنهاد میده. از این 560 تا فقط 100 تا دونش هم به درد شما بخوره، یعنی برای 33 هفته محتوا دارید، یعنی حدوداً 8 ماه. شما همینو توی کیورد گپ یاب دومیش هم میتونید تست بکنید. مشکل صفحه سیاه وقتی ویندوز بالا نمیاد، مثلا حذف ویندوز از طریق بایوس، از کجا بفهمیم مثلا چه ویندوزی باید نصب بکنیم، ویندوز پرو نصب بکنیم یا مثلا انترپرایز. حالت سومش که گپ یا پیشرفته است، از حالت دوم یعنی 16 صفحه. حالت سوم که پیشرفته است 92 صفحه به شما میده. ببین از کجا هم نسخه ویندوز چند بیتی است، راههای افزایش سرعت اینترنت، راههای جلوگیری از آپدیت خودکار، این بستن آپدیت خودکار. ببینید اینها موضوعاتی هستن که شما میتونید روشون مانور بدید و تولید محتوا کنید. و وقتی مدت گذشت شما میتونید از همینا کم کم صفحه آموزش ویندوزتون هم بیایید بالا و هر کسی که سرچ می‌خواست بکنه آموزش ویندوز سایت شما میاد بالا. الگوریتم چهارمش هم دقیقاً همینطور. چگونه آنتی ویروس فلان رو غیر فعال بکنید، چرا بعد از نصب ویندوز صفحه سیاه میشود، حتی تو صفحه 6 هم که برید چرا تاریخ ویندوز تغییر میکنه، مثلا سوالات متداول ویندوز، چگونه بفهمیم ویندوز ما چند است، چرا ویندوز پرینتر رو نمیشناسه، آموزش نصب مثلا درایورهای پرینتر در ویندوز. ببین چقدر راحت میشه اینا رو پیدا کرد. شما هر کدوم از این موضوع رو انتخاب کنید، با توجه به ویدیو آموزش و تولید محتوای سایت میتونید راجبشون محتوا تولید کنید و منتشرشون کنید. خیلی خب، توی قدم بعدی ما باید مقاله‌ای که منتشر کردیم، محتوایی که منتشر کردیم رو اصطلاحاً سئو بکنیم یا بهینه‌اش بکنیم. چجوری سئو کنیم؟ توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد راجع به سئو کردن مقاله کامل صحبت کردیم. چون فرآیندش یکم طولانیه و تخصصیه، تو اون ویدیو باید ببینید که کامل مشکلتون برطرف میشه. کلمات کلیدی رو جاگذاری کنید، نمیدونم لینک سازی داخلی رو انجام بدید، عبارتایی که به عنوان هدینگ مطرح شدن مهمه که کلمه کلیدی داخل اون باشه، یعنی عکس مناسب استفاده کنید. مسیرش خیلی طولانیه، پیشنهاد می‌کنم ویدیو رو تماشا کنید. ولی بعد از اینکه مقالمون رو هم سئو کردیم،
باید بریم سراغ قدم بعدی، یعنی لینک کردن مقالات مختلف تو سایتمون. دید مثلا من چند بار تو همین ویدیویی که داشتم با شما صحبت می‌کردم این ویدیو رو لینک کردم به ویدیوهای دیگه، مثلا گفتم فلان ویدیو رو نگاه بکنید، یعنی ارتباطشون دادم دیگه. توی محتوا هم دقیقاً همین. شما باید بیاید مقالات مختلفتون رو داخلش لینک بدید به مثلا فلان مقالاتون. مثلا چگونه بفهمیم اصل است یا خیر، توش مثلا یه بار یه کلمه خرید عسل خانسار استفاده کردید. این کلمه خرید عسل خانسار رو لینک بدید به صفحه خرید عسل خانسار، یا مثلا توش اومدید راجع به بهترین عسل صحبت کردید، اینو لینک بدید به صفحه مثلا راهنمای خرید عسل، یا مثلا بهترین عسل ایران کدام است. خب این همچین صفحات. وقتی لینک سازیاتون تموم شد و یه مدتی از سئو سایتتون گذشت، 6 ماه، 7 ماه، 8 ماه گذشت و رو این روند و با قدرت ادامه دادین، کاری که باید انجام بدید تبلیغاته. سئو خارجی، وارد فضای سئو خارجی میشیم. سوشال، لینک های سوشال، اینکه شما مثلا از تلگرام لینک بگیرید، از اینستاگرام لینک بگیرید، از فیسبوک مثلا لینک بگیرید، از توییتر یا همون ایکس مثلا لینک بگیرید. اینا مهمه. سوشال سیگنال ها واقعا مهمه. دیگه چی؟ تو ایران تبلیغ کردن یا مثلا رپورتاج رفتن جا افتاده. بیایم راجع به رپورتاج صحبت کنیم. چجوری باید رپورتاج بریم و اصلا این رپورتاج رفتن چجوری کمکمون میکنه؟ ببین وقتی ما رپورتاج میریم عملاً میشه یه پست مهمان توی وبسایت دیگه منتشر میکنیم. یعنی بهشون یه پولی میدیم، یه مقاله‌ای که برای ما تولیدش کردیم رو بر اساس چیزی که ما می‌خواستیم به سایتمون لینک سازیش کردیم و بهشون میدیم و منتشر میکنن. عملاً اون سایت چون قویه، اون سایتی که داره توش منتشر میشه چون مثلا کلی رو سئوش قبلا کار کرده بوده، کلی مثلا سابقه داره، گوگل بهش اعتماد داره. وقتی که اون بیاد وبسایت ما رو معرفی بکنه، گوگل به وبسایت ما هم رتبه‌های بهتری میده. ما عملاً به اون طرف پول دادیم ولی خب اومده معرفی می‌کرده دیگه. به این کار میگن رپورتاج رفتن. حالا برای اینکه ما رپورتاج بریم نیازه که رپورتاجمون رو درست و اصولی بنویسیم. اصلا رپورتاج نویسی دوره جداست که پلیلیستش رو این بالا براتون میذارم، انتهای ویدیو هم معرفیش میکنم و پیشنهاد میکنم اون رو تماشا کنید. اصلا که چجوری باید رپورتاج بنویسیم، کجا باید منتشرش بکنیم، چه کلماتی کلیدی باید لینک بدیم و کی باید اصلا رپورتاج منتشر بکنیم، چجوری مثلا از هدر رفت پول توی رپورتاجا جلوگیری کنیم، بازدهش رو چجوری بالاتر ببریم. اینا خیلی مهمه. پیشنهاد میکنم حتما ویدیوهاشو کامل ببینید. اما در حالت کلی شما وقتی رپورتاجتون رو نوشتید میتونید توی وبسایت منتشر بکنید با استفاده از کلی واسطه. ولی نکته ریزی که این وسط هستش این که ما باید ببینیم رقیب هامون چجوری دارن فعالیت میکنن. آنالیز رقیبا واقعا مهمه. اینکه چجوری رقیب رو آنالیز بکنید، کیا باید آنالیز بکنید، همه جا باید آنالیز بکنید. شما زمانی که دارید تولید محتوا میکنید، اون اول کار، بعد کار، قبل کار، چه کلمات کلیدی اصلا رقیبتون داره، چه جوری داره بازدید میگیره، چه کلمات کلیدی رتبه داره، اینا همه مهمه و باید بررسیش بکنید که حالا جلوتر به اینکه مثلا کجا بفهمیم کلمات کلیدیشون چی هستن میرسیم. ولی نکته مهمی که هست این که باید ببینیم رقیبمون رو چه کلمات کلیدی رپورتاج رفته. باید رپورتاج‌های رقیبمون رو هم پیدا بکنیم. مثلا ببینیم کجاها تبلیغ رفته. حالا یا ما اونجا بعداً مثلا بر اساس یه استراتژی تبلیغ بریم یا مثلا سمت اون سایت نریم چون قبلا مثلا اون سایت اومده اینو معرفی کرده و اگه بیاد ما رو معرفی بکنه گوگل توجه نمی‌کنه و هزار تا داستان داره. ولی برای اینکه متوجه بشیم رقیبمون کجا رپورتاج رفته میتونیم از ابزار عنکبوت رنک فایند استفاده کنیم. رنک فایند یه ابزار ایرانیه که رپورتاج‌های رقبا رو بررسی می‌کنه. خب برای اینکه ببینیم چجوری باید از این ابزار استفاده کنیم برای پیدا کردن رپورتاج رقبمون، بریم تو کامپیوتر رو برگردیم. خب همونطور که گفتم وقتی سایت شما یکم جون گرفت، رشد کرد، مثلا 6 ماه گذشت، 9 ماه گذشت، حالا باید شروع کنید سایتتون رو تقویت بکنید. سئو آف پیج انجام بدید. یعنی وقتی خیال شما از سئو تکنیکال راحت شد، بعدش رفتین سئو آن پیج رو انجام دادین، الان نوبت آف پیج. یعنی سایت شما دیگه الان زورشو زده. بیشتر از این دیگه نمیتونه رتبه بگیره بدون کمک کردن. حالا وقت کمک کردن. برای کمک کردن ما میتونیم از ابزار عنکبوت استفاده کنیم. ابزار عنکبوت به ما کمک میکنه ببینیم رقیب هامون رو چه سایت های تبلیغ رفتن. مثلا توی آموزش ویندوز فرادرس میخوایم ببینیم رو چه سایت های تبلیغ رفته با کلمه آموزش ویندوز. سایت سریع آسان مثلا کجاها تبلیغ رفته، زومیت کجاها تبلیغ رفته، یاس دانلود کجاها تبلیغ رفته و دیگه رقیبامون کجا تبلیغ رفتن. و اینکه اونا رو پیدا کنیم، جستجو بر اساس کیورد بهترین حالت برای این چیزی که ما میخوایم. یعنی میخوایم ببینیم که چه کسانی رو کلمه آموزش ویندوز رپورتاج رفتن. مثلا حالا چون آموزش ویندوز محدوده، من یک کلمه دیگر رو برای رپورتاج رفتن یعنی پیدا کردن رپورتاج رقبام استفاده میکنم. مثلا برای سایت پزشکی یک کیس استادی داشتیم میخواست روی کلمه پروستات مثلا یا مثلا سرطان پروستات یا درمان سرطان پروستات رپورتاج بره. اینجا سرچ میکنیم پروستات و از اینجا جستجو رو انتخاب میکنید نوعش کدوم باشه
و گزینه جستجو رو میزنید. اگه دقیق باشه این فقط کلماتی که با کلمه پروستات لینک داده شدن رو پیدا میکنه. اگر شامل شود باشه مثلا سرطان پروستات هم جزش لیست میکنه. چرا؟ چون کلمه پروستات رو داخل کلمه سرطان پروستات میتونه پیدا بکنه، مثلا درمان سرطان پروستات رو هم پیدا میکنه. پس اینجا الان من سرچ کردم پروستات و جستجو رو میزنم. اطلاعاتی که بهم میده اینهاش. دقیقاً با کلمه پروستات 13 تا سایت تبلیغ رفتن. دکتر واریانی این سایت سیمور تبلیغ رفته رو کلمه پروستات و اینجا من میتونم تمامی تبلیغاتی که رفتن اونجا بررسیشون بکنم. مثلا H1 اینجا با H3 داده، خب اگر H2 بود بهتر بود. یعنی پروستات لینک داده شده، می‌بینی عکس‌ها مناسبه، تگ رپورتاژ آگهی بررسی شده. من توی ویدیو جداگانه اومدم کاملا رپورتاژهای رقبا رو همشو بررسی کردم و کلی رپورتاژ و ایرادایی که دارن رو بررسی کردیم. میتونید اونها رو تماشا بکنید. مثلا الان جراحی پروستات لینک داده شده. اوکی، تو صفحه جراحی پروستات لینک هم داده شده، این پایین میتونید ببینید. اما اینجا کلمه جراحی پروستات نیست و این تگ H3. ببین اگر ساختار صفحه رو بخوای ببینی از تگ H1 اومده تگ H3 که این اشتباهه. اینجا باید H2 می بود. حتی برچسبایی که استفاده کرده پروستات بیماری، اوکی برچسبای خوبی داره، عکس‌های خوبی هم داره، ولی نتونسته از 100% توانش استفاده بکنه. باقی مواردم دقیقاً همینطوره دیگه. شما میتونید با استفاده از ابزار رپورتاج یابش یا ابزار عنکبوت بیاید و رپورتاژهای رقبا رو چک بکنید. ابزار عنکبوت فقط بحثش بر اساس کیورد نیست. شما میتونید اگر رقیب خاصی رو میشناسین دقیقاً همون رقیب رو اینجا سرچ کنید. مثلا دکتر ایروانی بود که بود اینجا دیدیمش، جستجو بر اساس آدرس میزنید و اینجا آدرس سایت دکتر ایروانی رو میزنید. می‌بینید که رو چه کلماتی کلا رپورتاج رفته و رو چه کلماتی کار کرده تبلیغ رفته. رپورتاج گپ میگه که اون کلمه کلیدی شما رو این رسانه‌ها تا حالا کسی رپورتاج نرفته براش. رسانه گپ یعنی اون آدرس سایتی که رقیبتون هستش تا حالا رو فلان رسانه نرفته، پس این رسانه انتخاب خوبی میتونه باشه برای شما. تو این قسمت آمار رپورتاژی هم میتونید پیدا کنید ببینید بیشترین خریداران رپورتاج، یعنی اونایی که تا حالا رپورتاج رفتن کیا هستن. مثلا استر ایران، پول دانلود، دیجیکالا، علی بابا، فلای تودی. بیشترین فروشنده ها میتونید اینجا ببینید، ایسنا و فلان و اینا. و اونایی که بکلینک سایت باری خریدن مثلا دکتر اچ پی، فلای تودی، رسپینا و بقیه‌شون. کلمه کلیدی که تکرار شده اینجا. میدونید که این یعنی چی؟ اینجا کلیک کنید. کلمه منبع، کلمه بلیط هواپیما، طرحی سایت، رزرو هتل، این لینک، سئو سایت، خرید بلیط هواپیما. اونایی هم که بیشترین لینک خروجی رو دارن به تعداد لینکاش اینجا مشخصه. مثلا کول دانلود بیشترین رپورتاژ رو مثلا که داده، خیلی هم زیاد بوده. خیلی خوب، پس با کلیت پیدا کردن رپورتاژهای رقبا آشنا شدیم. توی ویدیو لینکش این بالا براتون میاد، بهتون یاد دادم چجوری اصلا با رپورتاج بنویسید و توی رسانه‌ای که به دردتون میخوره منتشرش بکنید. دید ما الان تونستیم رپورتاج رقیبامون رو بررسی کنیم، استراتژیاشون ببینیم مثلا رو چه کلماتی کلیدی رپورتاج رفتن. حالا نکته‌ای که هست، ما دو تا کار میتونیم انجام بدیم. اول اینکه ما هم رو اون کلمات کلیدی که رقیب رپورتاج رفته باید رپورتاج بریم دیر یا زود. حالا ممکنه اولویتش متفاوت باشه که اول اینو بریم بعد اونو بریم یا هر چیزی، ولی بالاخره باید بریم چون رقیب داره تو اونا رتبه میگیره. مورد دوم، این کلمات کلیدی مهم بوده که رقیب روش رپورتاج رفته دیگه، مهم بوده که رقیب خودش اومده تبلیغ کرده و خواسته از اینا ورودی بگیره. پس ما باید بیایم تمام کلمات کلیدی که حول اونا هستن رو علاوه بر خود اون کلمات کلیدی پیدا کنیم و روشون کار بکنیم. چیکار کنیم؟ مثلا اگر خرید کفشه بیایم هر چیزی رو که تو اون حوزه هستش، سوالات مردم، سرچ های زیاد مردم، سرچ های پرتکرار مردم، همش، حتی مثلا خلأ های محتوایی، اینکه راجع به چه موضوعاتی تو اون حوزه سرچ میشه ولی راجع بهش تولید محتوا نشده، بیایم اینا رو پیدا بکنیم و راجع بهشون محتوا بسازیم. تو این حوزه ها سایتمون رو قوی بکنیم. مثلا دوباره 3 ماه، 4 ماه، 5 ماه، 6 ماه دیگه بیایم خودمون رو اینجوری قوی بکنیم. خیلی خوب، پس الان با هم یاد گرفتیم که سئو تکنیکال اوکی کنیم، سئو آن پیج اوکی کنیم و بعدش بیایم سراغ سئو آف پیجمون. بعد از اینکه مثلا تبلیغات کاربرا رو بررسی کردیم، دوباره یه بک زدیم به سئو آن پیج، چون همیشه سئو آن پیج مهمه. اومدیم خلأهای محتوایی رو پیدا کردیم و راجبش تولید محتوا کردیم. اینجوری با بهینه کردن وبسایت وردپرسیتون دیگه هیچ رقیبی نمیتونه به شما برسه، ولی به شرط اینکه همه این نکات رو رعایت بکنید. اگه رعایت نکنید رقیبتون میاد نکات رو رعایت میکنه و رقیبتون از شما جلو میزنه، چون اون هم داره این ویدیو رو میبینه. اوکی، پس حتما باید نکات رو رعایت کنید. خیلی خب، مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو همراه بودید. اگه ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش کنید و از نوتیفیکیشن پایین کانال رو هم سابسکرایب کنید. یه نکته دیگه هم بهتون بگم اینه که
جنس تولید محتواتون خیلی مهمه. اینکه شما اینو قبلش هم گفتم ولی به خاطر اهمیتش دوباره میگم، اینکه شما چه محتوایی رو تو چه صفحه‌ای منتشر می‌کنید، صفحه دسته‌بندی، صفحه مقاله است، صفحه محصول، صفحه فلان، اینا خیلی مهمه. اشتباهی اگه منتشر بکنید دیگه تاثیر خودش رو نداره. اینم نکته آخر. و توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد عملاً پلیلیست آموزش نوشتن رپورتاژ آگهیه و ویدیویی هم که لینکش این پایین براتون میاد ویدیوهای مرتبط با وردپرسه که میتونید اون رو تماشا کنید و توی وردپرس خودتون رو اوستا کنید که بتونید سئو تکنیکال کامل انجام بدید. ویدیو بعد میبینمتون. فعلا